کتاب بحار الانوار مجلد 38 صفحه 199. هیچ جمعیتی جمع نمی شوند که فضائل امیرالمؤمنین علیه السلام را بیان بکنند، مگر اینکه ملائکه آسمان ها میآیند و اینها را چنان از 4 طرف بر اینها ازدحام میکنند، ملائکه از هر طرف اینها ملائکه اینها را میگیرند. وقتی که این مؤمنین متفرق میشن، مجلس اینها تمام میشود، ملائکه آسمان ها برمیگردند به آسمان ها. بقیه ملائکه به اینها نگاه میکنند، میبینند که ای صورت ها خیلی نورانی، از وجود اینها بوی خیلی خوشی می آید. میگویند ما بگویید این کجا رفته بودید؟ ما همچنین بوی خوشی ندیدیم. میگویند ما رفته بودیم در یک مجلسی که در ذکر محمد و آل محمد علیهم الصلاة والسلام بود. التماس بکنن ما را هم اونجا ببرید. قولون تفرقوا و مضى كل واحد الى منزله.